سلام دوستان، به یکی دیگه از ویدیوهای علم و فناوری به دانستنی خوش اومدین. در این ویدیو به معرفی بزرگترین هواپیمای بمب افکن هستی روسیه میپردازیم. بله دوستان، این بمب افکن که اسمش توپولوف TU-160 نام دارد به لقب آن بوی سفیده. به گفته خود رسانه‌های روسیه، این هواپیمای نظامی بزرگترین و قوی‌ترین بمب افکن مافوق صوت جهانه. این هواپیما با بالهای متحرک میتونه جهت زاویه حرکت بالها رو تغییر بده. این بمب افکن 4 خدمه داره و داخلش 12 عدد موشک کروز با کلاهک هسته‌ای تعبیه شده که برد هر موشک آن 3000 کیلومتر است. برد عملیاتی هواپیما 14000 کیلومتره و سقف ارتفاع پرواز 16000 کیلومتر و سرعت پرواز در ارتفاع بالا 2220 کیلومتر در ساعت می باشد و در ارتفاع پایین سرعت آن 1030 کیلومتر. تا الان 35 فروند از این هواپیما ساخته شده. تولید آن در دوران شوروی آغاز شد و هنوز هم در کشور روسیه ادامه داره. نیروی هوایی روسیه همکنون 16 فروند توپولوف TU-160 در خدمت رسمی خود دارد. طول آن 54 متر، طول بالها 55 متر و ارتفاع آن 13 متره. این هواپیما برای قدرت پرواز خود از 4 موتور توربوفن MK32 پس‌سوز بهره میبره که هر موتور آن رانشی برابر با 25000 کیلوگرم تولید میکنند. همینطور که گفته شده 4 خدمه داره: یک افسر خلبان، یک کمک خلبان، یک افسر مهندس پرواز و یک افسر مسئول تسلیحات که هر کدومشون در موقع اضطراری به صندلی‌های پرتاب‌شونده مجهز هستند. توپولوف 160 در دوران جنگ سرد به عنوان پاسخی به پروژه بمب افکن B1 لنسر آمریکا و با مأموریت اصلی شلیک موشک‌های کروز طراحی و تولید شد. این هواپیما امروزه سنگین وزن‌ترین و از توان حمل مهمات قدرتمندترین بمب افکن حال حاضر جهان می باشد. توپولوف در تمامی شرایط آب و هوایی میتونه مأموریت‌های خود را به سرانجام برساند، حتی در شب. ناگفته نماند این بمب افکن قابلیت حمل بمب هسته‌ای داره و آخرین بمب افکن استراتژیک روسیه است. قیمت این بمب افکن مشخص نیست. این بمب افکن بزرگترین هواپیمای جنگی، بزرگترین هواپیمای مافوق صوت جهان و بزرگترین هواپیما با قابلیت بالهای متغیر ساخته شده. خب دوستان، لطفاً چنل خود را دنبال کنید و از ویدیوهای بعدی ما لذت ببرید.